سلام به کانال خودتون خوش اومدین. امروز میخوایم در مورد یه داروی مهم دیگه با هم صحبت کنیم. همونطور که میبینین ما در مورد متادون میخوایم صحبت کنیم. خب متادون چیست؟ متادون یه دارویه که در درمان اعتیاد به کار میره. متادون برای کمک به ترک اعتیاد به مواد مخدر مثل هروئین، تریاک و غیره استفاده میشه و علائم ترک رو کاهش میده. همچنین مسکن درده، برای دردهای شدید و مزمن مثل دردهای ناشی از بیماریهای خاص هم به کار میره. متادون هم مثل داروهای دیگه عوارض خاص خودش رو داره. چند تا از عوارض متادون رو با هم مرور میکنیم. عوارضهای جانبی متادون مشکلات گوارشیه. مشکلات گوارشی مثل تهوع، استفراغ یا یبوست. مشکلات قلبی مثل در صورتی که مصرف زیاد متادون داشته باشیم باعث آریتمی یا همون ضربان قلب غیر طبیعی میشه. همچنین باعث دشواری در نفس کشیدن میشه. مصرف زیادش میتونه تنفس رو کند کنه یا حتی باعث ایست تنفسی بشه. خواب‌آلودگی ممکنه باعث خواب‌آلودگی بشه و حواستون رو کم کنه. پس موقعی که از متادون استفاده میشه نباید آدم با وسایل خطرناک کار داشته باشه یا اینکه رانندگی کنه. با داروهای دیگر هم ممکنه تداخل داشته باشه و عوارض بد و حتی کشنده ایجاد کنه. متادون حتما باید تحت نظر پزشک مصرف بشه تا از خطراتش جلوگیری بشه. امیدوارم که این مطالب برای شما خوب بوده باشه، مفید بوده باشه. هر نظری دارین لطفاً توی کامنت ها برای من بنویسین و هر سوالی دارین من در خدمت شما هستم. با تشکر.